توی این سوال یه مقطع دو جنسی داده شده از جنس آلومینیوم و فولاد. میگه اگر مدول الاسیسته فولاد 210 مگاپاسکال و مدول الاسیسته آلومینیوم 70 گیگاپاسکال باشه، به شرط اینکه بخوایم گشت آوری به صورت افقی وارد بکنیم و مقدار گشت آورم 60 نیوتن متر باشه، ماکسیموم تنش رو توی آلومینیوم و توی فولاد پیدا بکنید. خب برای اینکه ماکسیموم تنش رو پیدا کنیم، اول بایستی میله رو تبدیل به یک میله تک جنسی بکنیم. برای اینکه میله تک جنسی بکنیم، این میله قسمت پایینش کامل آلومینیومه، پس من یه قسمت آلومینیومی کامل دارم این پایین، اینجا آلومینیوم هست، قسمت بالاش فولاد هست یه قسمتیش و یه قسمتیش هم آلومینیومه. برای اینکه بفهمم آلومینیوم و فولاد با چه نسبتی نسبت به هم قوی تر هستند، میام ضریب N رو حساب میکنم که نسبت مدول الاستیسیته فولاد به مدول الاستیسیته آلومینیومه. فولاد مدول الاستیسیتش رو داده 210 گیگاپاسکال، آلومینیوم رو هم داده 70 گیگاپاسکال که می شود 3. پس فولاد 3 برابر قوی تر از آلومینیومه. خب چون فولاد 3 برابر قوی تر از آلومینیومه، من قسمت بالایی میله رو به این شکل عمل می کنم، قسمت فولادش رو تبدیل می کنم به آلومینیوم، یعنی یک عرضی پیدا میکنه به این اندازه. این الان آلومینیوم شده که این عرض میشه 3 ضرب در 8، چون این عرض 8 بوده، 3 ضرب در 8 یا n ضرب در 8 به اصطلاح، و دو تا قسمت 8 میلیمتر هم سمت چپش داشته، پس یه 8 میلیمتر اینجا و یه 8 میلیمتر هم این سمت داریم. پس من عملا این بالا یک قطعه آلومینیومی دارم که عرضها همه همون 8 میلیمتر هست توی شکل، و اینجا الان بالا هم آلومینیومه، فقط این قسمت وسطش رو میدونیم که بایستی از جنس فولاد بعدا در نظر بگیریم. خب الان ما یه همچین سطح مقطعی داریم به این شکل، این شکلی. خب اول بایستی مرکز سطح این شکل رو پیدا بکنیم تا بتونیم گشت آور رو روی مرکز سطح قرار بدیم. خب اول پس میام مرکز سطح رو حساب میکنم برای این شکل. میگم که وای بار یا مرکز سطح برابر با، خب مرکزمون رو، مبدأمون رو اینجا این نقطه پایین در نظر میگیرم، برابر با سیگما آی وای آی تقسیم بر سیگما آی. میخوام مرکز سطح حساب کنم. خب سطح بالا سطح شماره 1، سطح پایین سطح شماره 2. سطح شماره 1 مساحتش میشه چقدر؟ میشه 8 ضرب در، خب کل طول چقدر هست؟ این دو قسمت 8 میلیمتر بوده، 1 2 و 5 تا 8 تا میشه 40 میلیمتر. پس کل این سطح مقطع هست 40 میلیمتر قسمت بالایی. پس مساحت بالایی میشه 8 ضرب در 40 ضرب در وای بار. فاصله مرکز سطحش رو بایستی پیدا کنیم تا مبدأمون، این فاصله. خب یه 4 میلیمتر نصف این 8 تا داریم، یه 8 میلیمتر هم پایین، پس این فاصله میشه 12 میلیمتر. پس میذارم ضرب در 12، 40 ضرب در 12. این مال مساحت سطح شماره 1. برای سطح شماره 2 این پایین، برای این قسمت مساحتش میشه 8 ضرب در، خب عرض این پایین رو که تغییرش نداریم همون 24، 8 ضرب در 24 ضرب در وای بار. فاصله مرکز سطحش تا پایین تا مبدأی که گرفته میشه نصف 8 میلیمتر، یعنی 4 میلیمتر. پس ضرب در 4 تقسیم بر کل مساحت ها 8 ضرب در 40، 8 ضرب در 24 و میتونیم محل مرکز سطح رو مشخص کنیم. محل مرکز سطح میشه 9 میلیمتر، یعنی تقریبا 1 میلیمتر بالاتر از این لبه میشه مرکز سطح ما که گشت آور بایستی روی این سطح، روی این خط قرار بگیره. خب این مال مرکز سطح. برم مومانینسی رو هم حساب کنم که بعدا بتونم توی رابطه جایگذاری کنم. خب مومانینسی سطح شماره 1 میشه 1/12 ارزش که هست 40 ضرب در ارتفاعش به توان 3. انتقال هم میخواد، چون من الان مومانینسی رو حول خطی که از مرکز سطح این مستطیل بالایی میگذره حساب کردم، در صورتی که مومانینسی رو حول خط مشکی رنگ میخوامش. خب اختلاف این دوتا خط، فاصله دوتا خط چقدر هست؟ خب نصفه پایین این مستطیل 4 میلیمتره، در صورتی که خط مشکی
تا لبه پایین 1 میلیمتر فاصله داشت دیگه، چون 9 میلیمتر بود از پایین، 9 میلیمتر از پایین فاصله داشت، پس 1 میلیمتر بین این دوتا خط فاصله هست. 3 میلیمتر بین این دوتا خط فاصله هست به خاطر اینکه خط مستطیل بالایی وسطش تا لبه پایین 4 میلیمتر هست و خط مشکی 1 تا لبه پایین 1 میلیمتر هست. پس 4 منهای 1 می شود 3 میلیمتر. پس فاصله دوتا محورهاش 3 میلیمتره. خب پس می شود به اضافه مساحتش 8 ضرب در 40 آ به اضافه فاصله که 3 میلیمتر بود به توان 2 به اضافه آ دی 2. خب سطح شماره 2 به چه شکلی هست؟ سطح شماره 2 دوباره میشه 1/12. عرضش رو که داریم 24 تا 24، ارتفاعش رو داریم 8 به توان 3 به اضافه مساحتش 8 ضرب در 24 ضرب در، خب فاصله مرکز سطحش یا خط اینجا تا مرکز سطح کلی جسم یه 4 میلیمتر تا لبه بالا داره، یه 1 میلیمتر هم بالاتر داره، پس میشه 5 میلیمتر. پس میشه ضرب در 5 به توان 2. کلش رو من ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میذارم که تبدیل بشه به متر. ممانع‌نویسی رو اگر حساب کنیم مقدارش تقریبا میشه 10·41 ضرب در 10 به توان منهای 9 متر به توان 4. خب پس ممانع‌نویسی حساب شد. حالا میام سراغ محاسبه تنش. برای تنش میگم تنش توی آلومینیوم، سیگمای آلومینیوم ماکسیموم تنشش این پایین خواهد بود دیگه، چون دورترین نقطه از به تار خنثی هست. این قسمت بالا هم یه قسمت‌هاش آلومینیومی هست ولی فاصلهش تا تار خنثی، مثلا این دورترین فاصلهش تا تار خنثی کمتره. پس ماکسیموم تنش توی آلومینیوم در پایین ترین نقطه اتفاق میفته، رو خط پایین. خب پس میشه سیگمای آلومینیوم برابر با ام گشتاور از رابطه سیگما مساوی با ام سی آیون میخوام حساب کنم. سیگما مساویه با ام سی آیون میخوام حساب کنیم. خب سیگمای آلومینیوم میشه گشتاور که هست 60 نیوتن متر، سی فاصلهش تا پایین هست 9 میلیمتر، 9 ضرب در 10 به توان منهای 3 تقسیم بر آی مومانت اینرسی 10·41 ضرب در 10 به توان منهای 9. خب میتونیم تنش رو توی آلومینیوم به این شکل حساب کنیم. مقدارش میشود 51.51/9 مگا پاسکال. اگر بخوام تنش رو توی فولاد حساب کنم، فولاد اینجا هست، این قسمت این بالا، ولی الان من این سطح مقطع رو آلومینیومیش کردم، پس برای فولاد قاعدتا بایستی ضرب در n هم بشود. پس سیگمای استیل برابر با m گشتاور ضرب در فاصله تار خنثی تا این محل که می شود فاصلهش اگر کلش بوده 16 تا، از پایینم 9 میلیمتر رفتیم بالا، 7 میلیمتر اینجا فاصله تار خنثی تا ماکسیموم لبه بالا فاصله هست، 7 میلیمتر فاصله داریم. 16 منهای 9 تایی که از پایین داشتیم میشه 7 میلیمتر. پس 7 ضرب در 10 به توان منهای 3. یه ضرب در 3 هم میذارم به خاطر اینکه تبدیلش بکنم به فولاد. خب پس ضرب در 3 تقسیم بر مومان اینرسی 10·41 10 به توان منهای 9. مقدار تنش رو توی فولاد اگر حساب کنیم میشود تقریبا 121 مگا پاسکال. تنش توی فولاد و آلومینیوم به این شکل به دست میاد.